خانم نفیس، این برگه های طلاقشون رو حاضر کردم، فقط امضای ایشون مونده. بیا اینا رو امضا کن. آقای وکیل، این برگه ها پیش من میمونه، امضا کرد میارم. باشه، درسته. دیگه با اجازهتون. خدا نگهدار. مشکل چیه دخترم؟ تو چرا ناراحتی؟ ببینم نمیخوای از بهادر جدا شی؟ راستش من نمیدونم که چی کار کنم. تو نمیخوای اون زندگی رو تمومش کنی؟ زندگی که به زور گره خورده؟ پیوندی که نه ازش راضی هستی و نه اصلا خوشحال هستی و فقط تحقیر و رسوایی تو به یادت میاره. چرا میخوای نگهش داری دخترم؟ یادت باشه گیتی، ازدواج چه با رضایت باشه چه با زور، اگه توی اون ازدواج آرامش و اعتماد نباشه، پس بهترین راه تموم کردنشه. یه نمونش ازدواج من و اقبال با رضایت و خوشحالی طرفین بود. اما از اون ازدواج چی برامون موند؟ فقط شک و ناآرومی. بعد از تمام کردن اون ازدواج من الان با نفیس خوشحالم و مطمئنم. شما واقعا خوشحالی؟ هیچ کم بودی، هیچ پوچی تو درونتون نیست؟ آره، من خوشحالم. فقط یه کم بود داشتم که تو کنارم نبودی. الان اونم از بین رفت و من مطمئنم گیتی که از این به بعد توی زندگیت فقط خوشحالی و آرامش خواهد بود. فقط کافیه تو این برگه های طلاق امضا کنی. حالا ببین، من خودم برات یه شاهزاده جذاب و پولدار پیدا میکنم عزیزم. انقدر بهش فکر نکن. آفرین. اما مامان، بهت گفتم انقدر فکر نکن. این برگه ها رو امضا کن. لازم نیست بهم توضیح بدی. تو بهم اعتماد داری؟ اگه اعتماد نباشه پس عشق به چه دردی میخوره؟ ببین گیتی، تو اگه منو بخوای یا نخوای، ولی من بازم با جون و دل عاشقتم. من به زمان احتیاج دارم. با عجله نمیتونم تصمیمی بگیرم. گیتی، چیزی برای فکر کردن وجود نداره. حتی یه روز دیگه نمیخوام ببینم که تو توی این پیوند اجباری هستی. امضا کن. من که بهتون نگفتم. فقط یکم زمان نیاز دارم. اینقدر به هم فشار نیارید لطفاً. सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो